روز سعید جمعه مبارک دوستانم. در این روز پربرکت از خدای تعالی آرزو میکنم که هر یکی شما را در سایه اش نگهبان باشد. از هر یک درد و غم، از هر یک پستی و از هر یک بیماری ها بگذار خدا شما را پناه دارد. بگذار همیشه دلهای ما صاف باشد و بگذار همیشه دوستدار همدیگر باشید. بگذار همیشه صلواتگو بر روح پیامبرمان محمد صلی الله علیه و سلم باشید. بگذار هر روز شما به مثل روز جمعه پرفیض و پربرکت باشد. روز سعید جمعه مبارک دوستانم. الله